از غروب 2 روز دیگه جمعه 14 شهریور وارد یکی از مهمترین ماه کامل‌های سال میشیم. این ماه کامل به یک ماه گرفتگی کامل در یک شنبه هفته آینده منتهی میشه. در این چند روز ممکنه که انرژی شما بالا بره یا پایین بیاد. خاطرات گذشته به ذهن شما هجوم بیارن و دلیلش این هست که این ماه گرفتگی میخواد پرونده‌های گذشته ذهنی شما رو ببنده. پس نگران نباشید و خیلی هم خوب هست. همچنین این چند روز زمان مناسبی هست که نشانه‌های خداوند رو برای اینکه بدونیم چطور به خواسته هامون برسیم رو دریافت کنیم. پس در این چند روز سعی کنید کمتر صحبت کنید که متوجه این نشانه ها بشید و به هیچ عنوان با کسی بحث نکنید که حال خوب خودتون رو بتونید حفظ کنید. اما چطور بتونیم از این ماه کامل بسیار مهم استفاده کنیم؟ اول اینکه اگر خاطره ای از گذشته هست که داره شما رو اذیت میکنه، اون رو بر روی یک کاغذ بنویسید و روز یک شنبه همزمان با ماه گرفتگی اون کاغذ رو پاره کنید یا بسوزونید، به نشانه این که با این ماه گرفتگی ماه جدیدی به لطف خداوند در زندگی شما طلوع خواهد کرد. و همچنین روزهای جمعه و شنبه ذکر قدرتمند یا نور رو در هر کدوم از این 2 روز 256 مرتبه به نیت رسیدن به خواسته هاتون حتما بر زبان بیارید. و حتما شما هم خیلی سریع این پست رو برای همه عزیزانتون بفرستید که بتونن از این ماه کامل استفاده کنن و شبکه انرژی شما هم قدرتمندتر بشه. و با تمام قلبتون در کامنت ها بنویسید خداوند نور زندگی من است.